امشب در 24 خبر فوری. انریک مورا به ایران اینترنشنال گفته ممکنه در 72 ساعت آینده توافق حاصل بشه. You mean negotiation continues? Is با این حال معاون مسئول روابط خارجی اتحادیه اروپا به ایران اینترنشنال گفته نرسیدن به توافق به معنی پایان مذاکرات نیست. پایان دومین روز نشست وین و واکنش‌های متفاوت در تهران. امیر عبداللهیان گفته نفع اقتصادی و حفظ فناوری هسته‌ای از موارد مورد توجه ایرانه. حاجیر خطر آژیر خطر در اسرائیل با شروع راکت پرانی از غزه در واکنش به کشته شدن یکی از فرماندهان ارشد جهاد اسلامی. 25,000 نیروی نظامی ذخیره اسرائیل فراخوانده شدند. و دستیابی ایران اینترنشنال به نامه معاون قوه قضاییه جمهوری اسلامی. محمد مصدق خواستار تسریع اجرای احکام اعدام و قطع عضو شده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. انریک مورا مسئول هماهنگ کننده مذاکرات برجامی در پیامی به من گفته که هرچند حصول یک توافق در 72 ساعت آینده ممکنه، اما اگر توافقی به دست نیاد این به معنای پایان این فرایند نیست. پیشتر بلومبرگ در بخشی از یک مقاله مدعی شده بود یا در 72 ساعت آینده توافقی حاصل میشه یا رسیدن به توافق دیگر امکان پذیر نیست. حالا اما پاسخ انریک مورا به ایران اینترنشنال نشون میده احتمالاً طرفین درگیر آماده اعلام شکست مذاکرات نیستن. آقای مورا ساعتی پیش هم به خبرنگار ما احمد صمدی گفت نمیدونه بلومبرگ از کجا چنین حرفی زده. بعضی از منابع میگن فقط 72 ساعت تا پایان مذاکرات مونده. این درسته؟ نه، منم این رو توی بلومبرگ دیدم ولی نمیدونم کی این رو گفته. چیزی شبیه این بود که 72 ساعت مونده یا هیچ چیز به انجام نمیرسه. حتی منم این رو نمیگم. منظورتون اینه که مذاکرات ادامه خواهد داشت؟ بله البته. یعنی تا دوشنبه مذاکرات تموم نمیشه؟ نمیدونم، در واقع آخر هفته میتونه زمان مفیدی باشه. ساعتی پیش سخنگوی کمیسیون اروپا گفت که این آخرین تلاش تهران و واشنگتن برای نجات توافق هسته‌ایه. زمان آخرین تلاش برای صحبت در مورد جدیدترین پیشنهادات نمایندگان و اتخاذ تصمیمات سیاسی روشن و قاطع در تهران و واشنگتن برای نجات برجام فرا رسیده. امیدواریم این مذاکرات در وین خیلی زود به نتیجه برسه. لارنس نورمن خبرنگار وال استریت ژورنال هم در توییتی نوشته که بر اساس اطلاعاتی که به دست آورده در وین بحثی بین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و ایران انجام نشده و این به این معناست که موضوعات پادمانی و برجام دو موضوع جداگانه هستند. همکارم احمد صمدی از وین و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما هستند. با احمد صمدی شروع می‌کنم. احمد، گزارش‌های ضد و نقیضی داره از وین میاد. میدونم که همین ساعتی پیش گفتگوی کوتاهی خودت داشتی با آقای مورا. چه میگن دیپلمات‌ها؟ چقدر احتمال حصول یک توافق حالا جدی‌تر از همیشه شده؟ فرداد بذار اول یک خبر جالب بهت بدم. دقایقی پیش آقای علی باقری کنی که به دیدار آقای انریک مورا اومده بود اینجا رو ترک کرد. به هنگام سوار شدن به خودروی خودش بالاخره مجبور شد که به یکی از سوالات ایران اینترنشنال پاسخ بده و خب خبرنگارا از او سوال کرده بودن که بالاخره میتونید به ما چیزی در خصوص مذاکرات بگی که پاسخی نداد و بالاخره تا اینکه بهش گفتیم که بالاخره یک جوابی به خبرنگاران بدیم که گفت به زودی برای خبرنگاران یک جلسه خواهیم گذاشت و به سوالاتشون پاسخ خواهیم داد. اما اون چه که در خصوص مذاکرات تو گفتی واقعیتش اینه که بازی داره به چند گونه پیش میره. یعنی یک بخشش رو داریم میبینیم که خب از طرفای اروپایی اعلام میشه که طرف ایرانی از برخی از خواسته های مهم خودش که تا پیش از این مطرح بود صرف نظر کرده، از جمله بحث خروج سپاه پاسداران یا بحث‌های مثل تضمین ها و همچنین مناقشه‌ای که بین ایران و آژانس وجود داره. و از طرف دیگه میبینیم که به هر حال معادلات داره به گونه‌ای رقم میخوره که حالا روسیه به نظر میاد که داره زمین بازی رو تعیین میکنه. اما خب نکته‌ای که
وجود داره اینه که به هر حال ما یک عامل سوم رو هم باید در نظر بگیریم و اون بحثی هستش که خود جمهوری اسلامی ایران داره مطرح میکنه و به نظر من مخفول واقع میشه. سکوت ایران رو شاید در خصوص اظهاراتی که مقام اروپایی دیشب مطرح کرده بود رو شاید بعد به این گونه ما بتونیم که تفسیرش بکنیم که به هر حال از چند ماه گذشته جمهوری اسلامی ایران دیگه مسئله خروج سپاه پاسداران رو مطرح نکرده بود و در ازای اون خواستار برداشت شدن شرکت‌هایی که زیر مجموعه سپاه پاسداران بودن شده بود و همچنین بحث رفع تحریم از افرادی که زیر مجموعه بیت رهبر جمهوری اسلامی ایران بودن و این موضوع به نظر من یک کمی غافل میشیم ازش. اما خب در ضمن این که به هر حال باید به این نکته هم توجه بکنیم که تحریم‌هایی که جمهوری اسلامی ایران از ایالات متحده میخواد که برداره، در واقع اونها تحریم‌هایی نیستن که دولت آمریکا بتونه اونها رو برداره. بسیاری از اونها زیر تحریم هستن که بهتر میدونید تو کاتسا و ایسا هستن که این کاتسا و ایسا هستن زیر به آقای بایدن این اجازه رو نمیده که بخواد به یک طرفه اونها رو برداره و خب این نیاز به مجوز کنگره ایالات متحده داره که حتی همین الان هم که تعداد اعضای سناتورها مساوی هستن باز هم آقای بایدن نمیتونه که یک همچین ریسکی رو بکنه که بخواد برخی از تحریم ها رو برداره. اما با این حال اون چه که ما الان داریم میشنویم و در واقع مشخص است این هستش که مذاکرات داره به گونه‌ای پیش میره که ما باید در روزهای آینده شاهد یک گنگی و ابهام باشیم و شاید حتی ممکنه که اونطور که آقای مورا باهاش همین صحبت کردیم به نظر میاد که مذاکرات همینطور ادامه خواهد داشت و هیچ کدوم از طرف‌ها جرأت این رو ندارن که فعلا اعلام کنن مذاکرات شکست خورده و بهتره که همه جمع کنیم و وین رو ترک بکنیم. با این حال مذاکرات ادامه داره. آقای رابرت مالی اینجاست، آقای مورا داره دیپلماسی شاتل خودش رو رفت و برگشت داره انجام میده و باید منتظر روزهای آینده باشیم ببینیم که چه جوابی از هتل کوبورگ و مذاکراتی که آقای مالی با طرف‌های مختلف داشته بیرون میاد. سمیر، الان دو سیگنال مختلف از وین داره به رسانه‌های جهان منعکس میشه. یک اینکه ممکنه در ساعت‌های پیش رو یک توافق احتمالی صورت بگیره، ولی دومی که به نظر میاد همچنان امتداد هم پیدا کرده این هستش که اگر به نتیجه نرسن به نظر نمیاد که طرفین آماده این باشن که بگن شکست خوردیم در مذاکرات. شاید نزدیک به 30 هفته الان میگذره از زمانی که آقای آنتونی بلینکن گفتش که فقط چند هفته برای رسیدن به یک توافق فرصت داریم، ولی هنوز توافقی نه حاصل شده نه شکستش اعلام شده. این مذاکراتی که در حال حاضر در وین در جریان هست، حالا نمیدونم اصلا بتونیم اساسا اسمش رو مذاکره بگذاریم یا نه، چون که اونطور که خبرنگارهایی که در محل هستند از قول مقام‌های آگاه، دیپلمات‌های آگاه گفتن که اصلا قرار نیست که بحث و گفتگو یا مذاکره صورت بگیره و ایران این اختیار، این گزینه به ایران داده نشده که بخواد حالا بیاد راجع به متن پیشنهادی جوزف بورل اظهار نظر کنه، در گفتگو رو باز کنه. متن روشن و ما در وین دوره هم جمع شدیم تا ببینیم که واکنش‌های ایران به اون متن چه هست. اما اتفاقاتی که داره در حال حاضر در وین میفته، همونطور که خودت هم گفتی، در 72 ساعت آینده، البته این خبری که روز گذشته منتشر شد، در واقع تا پایان یک شنبه شب به وقت اروپای مرکزی باید ببینیم که چه از اونجا میاد بیرون. تحولی که رخ داده در حداقل میشه گفت در این نشستی که در حال حاضر در وین در جریان، بحث اون سه تأسیسات مشکوک هسته‌ای است که گفته میشه ایران داره اون بحث رو، اون چیزی که در قالب NPT متعهد به پاسخگویی در رابطه با اون هست، بحث اون سه تأسیسات هسته‌ای ترقوزآباد، مریوان و ورامین هیچ ارتباطی به برجام نداره. ایران مطابق تعهدات خودش به آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای منطبق با NPT پیمان عدم اشاعه باید اون جوابها رو بده و حالا گفته میشه که ایران اون بحث رو به گروگان گرفته تا ببینه که در برجام میتونه چه فعالیتی انجام بده. والستری ژورنال در گزارش این بحث رو مطرح کرده بود که در حال حاضر دیپلمات‌های اروپایی دارن یک امیدی رو میبینند با ایران. اگر یادت باشه همین هفته گذشته بحث از ناامیدی بود، بحث از این بود که حتی خوشبین ترین فرد اینجا در واشنگتن آقای رابرت مالی هم نمیدید که بخواد به این صورت عازم وین بشه و یک گشایشی شاید بخواد در کار باشه، ولی حالا میبینیم که نشست در حال برگزاری هست و حالا باید ببینیم که ایران در رابطه با بحث اون مواد اورانیوم غنیسازی شده در اون سه تأسیسات چه خواهد کرد و بعد از اون باید ببینیم که بحث تضمین هایی که به ایران قرار هست داده بشه، اونها چگونه قرار هست به چه ترتیبی به ایران این تضمین ها داده بشه. ممنونم. سمیرا قرایی از کاخ سفید و احمد صمدی از وین محل مذاکرات با ما.
حتما به موضوع هسته‌ای در ادامه برنامه برمیگردیم، اما تحولات مهمی در غزه و اسرائیل در جریان در حمله هوایی اسرائیل به غزه دست کم 9 نفر از جمله تیسر الجعبری از فرماندهان ارشد شاخه نظامی جنبش جهاد اسلامی کشته و 40 نفر دیگه زخمی شدند. اسوسییتد پرس میگه که یک کودک 5 ساله هم جزو کشته ها بوده. ارتش اسرائیل ارزیابی کرده که 15 شبه نظامی در این عملیات کشته شدند و گفته که این حمله با هدف پیشگیری انجام شده و همچنان علیه اعضای گروه جهاد اسلامی ادامه پیدا میکنه. در واکنش سازمان جهاد اسلامی هم گفته اسرائیل با این حمله جنگ با فلسطینیان رو شروع کرده و متقابلا به اون پاسخ میده. این حمله همزمان بوده با سفر زیاد نخاله دبیرکل جهاد اسلامی فلسطین به تهران. همکارم بابک اسحاقی از مرز بین اسرائیل و نوار غزه با ماست. بابک، به نظر میاد که یهو در یک فاصله کوتاه چند ساعته تنش به شدت بالا گرفته و الان صدای آژیر خطر در نقاط مختلف اسرائیل به گوش میرسه. در ابتدا فرداد باید بگم که دقیقاً هر چند دقیقه، شاید هر یک باری صدای آژیر خطر اینجا به صدا در میاد و امیدوارم که در زمانی که با هم صحبت میکنیم آژیر به صدا در نیاد، زیرا ما تنها فقط بین 12 تا 15 ثانیه فرصت داریم که خودمون را به این پناهگاه‌های کوچکی که در کنار جاده ها در اینجا وجود داره برسونیم. هم ما و هم پلیس و ارتشی که در اینجا هستن همه پس از شنیده شدن آژیر به این پناهگاه ها میان. تقریبا هر چند دقیقه یه بار همونطور که گفتم در بالای سر ما یک نوع آتش بازی اتفاق بیفته. حدود 100 راکت جهاد اسلامی از ساعت 9 شب به وقت محلی به سوی اسرائیل پرتاب کرده که بسیاری از این راکت ها به خاطر ابتدایی بودنشون در داخل غزه به زمین نشستن و وارد خاک اسرائیل نشدن. حدود 45 راکت به سوی اسرائیل وارد شده که گنبد آهنین اکثر اونها را در هوا شکار کرده. 2 راکت هم به سوی تل‌آویو پرتاب شد که اون هم گنبد آهنین در آسمان هدف قرار داد. باید گفتش که چند تا همانطوری که گفتی انتظار میرفت. 4 روز بود که تمامی مناطق اطراف نوار غزه در داخل اسرائیل بسته بود. مردم بسیاری از خانه‌های خودشون بیرون اومده بودن و ما انتظار میرفت برای اینکه یک درگیری به وجود بیاد. درگیری از ابتدا به خاطر این شروع شد که جهاد اسلامی گفتش که به خاطر اینکه اسرائیل یکی از افراد او را در جنین در کرانه باختری دستگیر کرده، اسرائیل را مورد هدف قرار میده و پس از اون هم اسرائیل بدون اینکه منتظر پاسخگویی جهاد اسلامی بشه، همانطوری که گفتید یکی از فرماندهان ارشد جهاد اسلامی را الجعبری را مورد هدف قرار داد. ساعت 4 بعد از ظهر پس از اون مواضع جهاد اسلامی را مورد هدف قرار داد. در حال حاضر جنگ به شدت ادامه داره و از این سو راکت ها و از این سو صدای انفجارها در داخل غزه ادامه داره. اما آنچه که مهم هست این هستش که فرداد باید بدونیم چه وقت و آیا حماس وارد این بازی خواهد شد، زیرا جنگ با حماس و جنگ با جهاد اسلامی بسیار متفاوت هستش و حماس از امکانات بسیار پیشرفته تر و موشک‌های با قابلیت تری برای مقابله با اسرائیل برخوردار هستش. باید منتظر شد و دید که امشب چگونه به پایان خواهد رسید و این جنگی که آقای لاپید گفت امکان داره که چند روز به طول بیانجامه چگونه پیش خواهد رفت. از سوی جمهوری اسلامی ایران در حالی که زیاد نخل رهبر جهاد اسلامی هنوز در تهران حضور داره، از فلسطینیان حمایت کرد و گفتش که اونها حقشونه که از سرزمین خودشون دفاع بکنن. در کنار اون سفیر ایالات متحده آمریکا در اسرائیل گفت که اسرائیل این حق را داره که از شهروندان خودش در مقابل خطرات تروریستی دفاع بکنه. در حال حاضر معلوم نیستش که این نزاع کی به پایان برسه
ما در اینجا بسیاری از شهروندان اطراف نوار غزه را دیدیم که به سوی مرکز اسرائیل در سفر هستند و خانه‌های خودشون را رها کردند که یک شب را راحت بخوابند. در هر صورت نه در اسرائیل و نه در نوار غزه شب آرامی انتظار نمیره. ممنونم از تو بابک اسحاقی در نزدیکی مرز غزه. میدونم که شرایط رو اونجا داری رصد میکنی، به محضی که تحول خاصی پیش بیاد دوباره به تو برمیگردیم. ممنونم از تو. فعلا بابک اسحاقی در نزدیکی مرز غزه با اسرائیل. برگردیم به موضوع بحث هسته‌ای. میخائیل اولیانوف نماینده روسیه در مذاکرات هسته‌ای که در وین حضور داره با نمایندگان ایران و اتحادیه اروپا دیدارهای جداگانه داشته. خبرگزاری دولتی ایرنا به نقل از اولیانوف نوشته رسیدن به توافق آسان نیست. اولیانوف وضعیت مذاکرات رو ناروشن خونده اما گفته همه طرف‌ها در حال رسیدن به اجماع در متن نهایی‌اند. نماینده روسیه فضای کلی گفتگوها رو هم جدی توصیف کرده. وزیر خارجه روسیه هم که برای شرکت در اجلاس آسئان در کامبوج به سر میبره به خبرگزاری تاس گفته موضع روسیه روشن و تغییر ناپذیره. لاوروف اصلاح یا تغییر در مفاد احیای برجام رو غیر قابل قبول خونده. لاوروف موضع ایران رو مشروع خونده و از آمریکا خواسته به برجام برگرده. وزیر خارجه روسیه همینطور گفته که واشنگتن در تلاش تا طرحی متفاوت رو در قالب توافقی جدید بگنجونه. علی واعظ مدیر پروژه ایران در گروه بین‌المللی بحران از واشنگتن با ماست. آقای واعظ، گمان می‌کنم یکی از نقطه‌های اختلافی که هنوز مشخص نیست دقیقاً به چه صورتی باید روشن بشه، نقاط اختلاف بین ایران هست و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. می‌بینم که خودتون همین 4-5 دقیقه پیش یک توییتی زدید در مورد این نقاط اختلاف و در مورد اینکه در چه چارچوب اینها میتونه حل بشه. چقدر فکر می‌کنید یک، این پاشنه آشیل مذاکرات میتونه باشه و دو، آیا راهی برای برون رفت از این تنش بین ایران و آژانس وجود داره یا نه؟ بله، ببینید در حال حاضر مشکل ترین موضوع بر روی میز مذاکرات همین مسئله اختلافات پادمانی با آژانس است. اصولاً طرف اروپایی اعتقاد نداره که این موضوعی است که ایران باید بر سر اون با اروپا یا با آمریکا مذاکره بکنه، بلکه مسئله است که ایران باید مستقیما با خود آژانس حل بکنه. و یادآوری میکنم که به هر حال ایران در بهمن ماه گذشته به یک توافقی نقشه راهی با آقای گروسی دست پیدا کرد که قرار بود ایران روشنگری بکنه در مورد ذرات اورانیوم که کشف شده بودن در 3 مرکز اعلام نشده به آژانس و این تحقیق و تفحص تا ماه جون تموم بشه. ولی ایران همکاری لازم رو نکرد، اطلاعات لازم رو در اختیار آژانس قرار نداد و بنابراین این مسئله حل نشده هست. امروز هم هیچ راهی غیر از این که دوباره ایران به اون نقشه راه با آژانس برگرده و سعی بکنه که این مسائل رو با آژانس حل و فصل بکنه وجود نداره. انتظار این که غرب بتونه به آژانس دیکته بکنه که باید یک در واقع کیسی رو که در اون مواد هسته‌ای اعلام نشده وجود داشته رو در موردش چشم پوشی بکنه، به گمان من یک توقع کاملا غیر واقع بینانه و نابجاست. آقای واعظ، چرا فکر می‌کنید این تغییر موضع رو ایران داده؟ همونطور که خودتون اشاره کردید هولوش ماه مارس به نظر می‌رسید که به یک چارچوبی رسیدن. الان که به نظر میاد بعضی از بخش‌های سیاسی مورد منازعه بین دو طرف کم و بیش به نظر حل و فصل شده، چرا این بخشی که مربوط به شکل به رگولاتور هست یا تنظیم کننده مقررات یا آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، هر جوری که بخوایم نقشش رو بیان بکنیم هست، چرا این بخش فنی رو حاضر نیستن که یک پاسخی اونطوری که خودشون وعده داده بودن بدن؟ ببینید، علت اصلی این هست که روشنگری در مورد این مسئله با توجه به اینکه اطلاعاتی که مربوط به این محلها در واقع بود از اسنادی به دست اومد که اسرائیل از ایران دزدید در سال 2018 و خارج کرد، در صورتی که ایران بخواد روشنگری بکنه و مشخص بشه که این اسنادی که اسرائیل به دست آورده اسناد واقعی هستند، بنابراین نشان دهنده این هست که بقیه این اسناد هم که نشان دهنده این هستند که ایران قبل از سال 2003 یک برنامه تسلیحات هسته‌ای رو داشت، ثابت کننده این واقعیت خواهد بود. و خب این نشون میده که تمام موضعی که رهبران ایران در 20 سال گذشته در مورد نیات صلح‌آمیز برنامه هسته‌ای داشتند در واقع نابجاست و به همین علت هست که من فکر می‌کنم ایران میخواد بدون اینکه این تحقیق و تفحص به نتیجه برسه فقط بسته بشه. ولی جدای اطلاعاتی که اسرائیلی‌ها به دست آوردن، خود آژانس هم روی زمین متوجه این وجود ذرات اورانیوم شده بوده دیگه.
بله ببینید اگر خیلی آژانس اطلاعات زیادی کشورهای مختلف، گروه‌های مختلف در اختیارش میذارن، اونها رو راستی آزمایی میکنه و بعد روی زمین در واقع آزمایش‌هایی رو انجام میده و اگر تنها در صورتی که مواد در واقع هسته‌ای کشف بشن هست که تحقیق رو ادامه میده و باید بر اساس پادمان که کمینه تعهدات ایران یا هر کشور دیگه‌ای تحت پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای است، آژانس بتونه حسابرسی بکنه در مورد هر گرم اورانیوم که در کشورهای عضو وجود داره و بنابراین این چیزی نیست که آژانس بتونه در موردش چشم پوشی بکنه. ببینید ترس دیگه ایران این هست که حل این موضوع در واقع یک سابقه ایجاد خواهد کرد که هر 6 ماه یک بار، یک سال یک بار در واقع یک کیس جدیدی رو اسرائیل مطرح بکنه و هیچ وقت اجازه عادی شدن پرونده هسته ایران رو نده. این هم راهکارش این نیست که آژانس رو مجبور بکنن به این که بخواد این پرونده رو ببنده، بلکه راهکارش این هست که ایران کاملا شفاف سازی بکنه و به مرحله‌ای برسه که به قول ایرانی‌ها آن را که حساب پاک است از محاسبه چه باک است، یعنی اینکه اگر آژانس بیاد و بازم بخواد تحقیقاتی بکنه دیگه واقعا چیزی نباشه که برای ایران در واقع یک نقطه ضعف محسوب بشه. با سر این دو نکته مربوط به حذف نام سپاه پاسداران از فهرست گروه‌های تروریستی و تضمین‌هایی که آمریکا باید بده برای بقای برجام، میدونید در 24 ساعت گذشته خبرهایی از وین منتشر شده که به نظر میرسه دو طرف به موضع همدیگه نزدیکتر شدن. حتی به یاد دارید احتمالاً بلومبرگ یک مقاله نوشت که بسیاری از اون برداشت کردن شاید در 72 ساعت آینده یا توافق حاصل بشه یا توافق حاصل نشه. هرچند آقای مورا هم در ایمیل به من و هم در پاسخ به خبرنگارمون گفته که اصلا بحث 72 ساعت نیست و ممکنه ادامه پیدا کنه. با توجه به تمام این چیزهایی که داره از وین میاد بیرون و حرفایی که دیپلمات‌ها دارن میزنن و اینکه دو تا نکته مهم مورد اختلاف به نظر میاد حل شده، چقدر احتمال میدید که واقعا توافق حاصل بشه در روزهای پیش رو؟ ببینید به طور قطع من نمیتونم بگم که این مسائل حل شدند. ببینید به هر حال مشخص شده بود از حدود 2 ماه پیش که ایران و آمریکا توافق کردن که بحث رفع تحریم تروریستی بر علیه سپاه رو به بعد از احیای برجام موکول بکنن، زمانی که میتونن مذاکرات مستقیم داشته باشن. ولی ایران همچنان خواهان این هست که شرکت‌ها و نهادهای وابسته به سپاه از لیست تحریم خارج بشن و تا جایی که من میدونم این یک مسئله حل نشده هست و تضمین هم تضمین سیاسی در متنی که در وین مذاکره شده وجود داره، ولی تضمین اقتصادی هست که ایران به دنبالش است و واقعا راه حل چندان مناسبی برای تضمین اقتصادی تا به حال پیدا نشده. و بعدم نهایتاً ببینید حتی اگر در مورد این مسائل پیشرفت بشه، همونطوری که در سربرگ توافق وین نوشته شده، تا همه چیز مورد توافق قرار نگیره هیچ چیز مورد توافق قرار نگرفته و بنابراین فکر می‌کنم الان در یک وضعیت سیالی هستیم که به هر حال 1-2 قدم به جلو بوده، 1-2 قدم به عقب بوده و به طور قطع نمیشه گفت که در چند روز آینده سرنوشت مذاکرات به کجا خواهد رسید. ممنونم از شما. علی واعظ، مدیر پروژه ایران در گروه بین‌المللی بحران از واشنگتن با ما. نشریه هارتس میگه آمریکا احتمالاً تا پایان انتخابات میان دوره‌ای نقطه پایانی برای مذاکرات هسته‌ای در نظر نداره. جان کربی اما پیشتر گفته بود چانه‌زنی‌ها انجام شده و آمریکا برای به نتیجه رسیدن برجام تا ابد منتظر نمیمونه. همونطور که میدونید مذاکرات هسته‌ای همچنان در وین در جریان هست. آرام حسامی به ما پیوسته. آقای حسامی، چقدر فکر میکنید این چانه‌زنی‌هایی که آقای کربی میگه که تا ابد نمیتونه ادامه پیدا بکنه در همین روزها و هفته‌های پیش رو میتونه به یک نتیجه نهایی ختم بشه؟ بله، اگه حرفای تبلیغاتی و اینا رو بذاریم کنار از هر دو طرف، به اعمال نگاه کنیم شاید تصویر روشنتری بگیریم. واقعیت امر هست که اینا دارن صحبت میکنن، تو وین نشستن پای میز مذاکره‌اند، حالا چه مستقیم چه غیر مستقیم، چه با رابطه چه بی رابطه. مسئله الان این است که آیا راهکاری بجز مذاکره وجود داره یا نه. نظر من اینه که تا موقعی که پرونده ایران توی وزارت امور خارجه است، تا وقتی که آقای بلینکن و مالی مسئول این کار هستن، این مذاکرات ادامه پیدا خواهد کرد. اینی که آیا به نتیجه برسه کجا بعد آقای حسامی وزارت خارجه بعد مسئولش باشه دیگه؟ کجا منظورتونه؟ کدوم نهادی؟ نه خب اگر قرار بشه شدت و حدت پیدا کنه، پرونده ایران از وزارت امور خارجه میره مثلا سازمان امنیت ملی یا وزارت دفاع. یعنی منظورتون اینه که دیگه رویارویی انجام بشه؟
زنده باد، یعنی خودش میتونه یه سیگنالی، یک علامتی باشه که این کجاست. ولی خود این مسئله که وقت تموم شده دیگه وقت نیست، هفته گذشت الان موعدشه، این جزء همون بازی به اصطلاح سیاسی و پابلیک دیپلماسی، یعنی اون در حقیقت روابط عمومی است. این رو اگه کنار بذاریم، الان شما میبینید تقریبا همه خیلی مثبت دارن صحبت میکنن و به نظر من وجود پرینسیپال، یعنی افراد کلیدی اون در وین، گویا این است که مذاکرات جدیه. ممنونم از شما. آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند در آمریکا با ما. این رو هم اشاره بکنم که توریک‌های اروپایی بیانیه صادر کردن و گفتن ایران همین حالا باید تکلیف برجام رو روشن بکنه. بریتانیا، فرانسه و آلمان با صدور بیانیه مشترک بار دیگه از ایران خواستن تا خواسته‌های به گفته اونها غیر واقعی و فرابرجامی از جمله مسائل نظارتی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو کنار بذاره. توریک‌های اروپایی از ایران خواستن تا همین حالا تکلیف برجام رو روشن کنه. اونها در بیانیه گفتن که متن توافق روی میز و دور جدیدی از مذاکرات در کار نخواهد بود. ایران باید همین حالا و در حالی که هنوز امکان پذیره تکلیف توافق رو مشخص کنه. مهرزاد بروجردی، رئیس دانشکده هنر، علوم و آموزش دانشگاه علم و فناوری از میزوری با ماست. آقای بروجردی، الان این بیانیه اروپایی ها رو هم دیدید. فکر میکنید با این تهدیدها و با این امیدهایی که از وین دیپلمات ها دارن به بیرون مخابره میکنن، چقدر احتمال یک توافق نزدیک است؟ از کنم که من در وهله اول بگم که به نظر من این ضرب العجله و تاریخ‌ها رو واقعا نباید جدی بگیریم. اگر به خاطرمون رجوع بکنیم ببینیم که از اول امسال که این مذاکرات شروع شد، هر دفعه گفتن که تا فلان تاریخ باید جواب داده بشه و غیره. بنابراین اینها رو بذاریم به کنار. درسته ایران داره سعی میکنه که دقیقه 90 چانه زنی بکنه، در حالی که آقای بورل در مقاله‌ای که نوشته بود گفته بود که زمان چانه زنی تمام شده و اون چیزی که روی میز هست باید راجبش صحبت بکنیم. آنچه که ما تا به حال در این 2 هفته اخیر به طور مشخص هم شنیدیم واقعا حرفای ضد و نقیضی بوده. برای مثال اینکه آقای اسلامی میان میگن که دوربین ها رو ما به کار نمیاندازیم مگر اینکه آژانس دیگه سوال نکنه در مورد اون 3 مکان، در حالی که آژانس ادامه میده برای اینکه ما باید مدارک خاصی رو ببینیم تا خیالمون راحت بشه راجع به این مسئله. بنابراین من فکر میکنم هر دو طرف واقعا دامن زدن به این مسئله که خیلی مشخص نبوده آیا زمان ضرب العجل اولا جدی هست و دوم اینکه چه امتیازهای راجبش حاضر شدن در پشت میدان بدن. ببین از نگاه ایران بهش نگاه بکنیم، 4 ماه تا انتخابات میان دوره‌ای امریکا ما هنوز وقت داریم. شاید عاقلانه تر باشه برای دولت ایران که سعی بکنه زمان بخره باز هم 4 ماه دیگه، ببینه نتیجه انتخابات میان دوره امریکا چه خواهد شد و بعداً بخواد راجع به برجام تصمیم جدی‌تر بگیره. از طرف دیگه ولی دیدیم که 3 کشور اروپایی و امریکا کماکان دارن مطرح میکنن که به خاطر پیشرفت‌های ایران ما باید الان به یک توافق برسیم. ممنونم. مهرزاد بروجردی، رئیس دانشکده هنر، علوم و آموزش دانشگاه علم و فناوری از میزوری. همچنان بحث هسته‌ای رو دنبال می‌کنیم. تا لحظات دیگر فرهاد رضایی هم به ما خواهد پیوست. همطور که می‌دونید زمزمه‌هایی از وین به گوش رسیده که شاید در روزها و هفته‌های پیش رو طرف‌های غربی و ایران به یک توافق برسند. فرهاد رضایی، تحلیلگر ارشد مؤسسه فیلوس از نیویورک با ماست. آقای رضایی، دیپلمات‌ها یک امیدهایی به نظر میومد دارن که شاید توافق حاصل بشه، اما به نظر میاد یکی از نقاطی که هنوز تاریک هست که چه باید بشه بحث‌های مربوط به اختلافات ایران هست و سازمان بین‌المللی انرژی اتمی در مورد موارد مشکوک پیدا شدن اورانیوم در ایران. بله، ببینید این عمده ترین مانع هست بر سر راه مذاکرات. ربط چندانی هم به موضع ایالات متحده نداره، ربط چندانی به موضع اروپایی ها نداره. این بحث پادمانی هست. موضوع تکنیکال هست. طرف جمهوری اسلامی سازمان بین‌المللی انرژی اتمی هست، بحث پادمانی NPT هست. این موضوع به نظر من خیلی مهمه و تا این مسئله حل نشه من فکر میکنم که اولا احتمال بازگشت به برجام تقریبا 0 هست، غیر ممکن هست و اینکه حتی اگر مثلا بگم دولت بایدن بخواد خودکشی سیاسی بکنه و موافقت بکنه با این درخواست
با این خواسته جمهوری اسلامی. این در واقع کارت سبز دادن به جمهوری اسلامی هست برای این که بخواد بمب بسازه. چون میگم این مسئله اونقدر اهمیت داره که در واقع نشون میده که برنامه هسته‌ای نظامی که جمهوری اسلامی به طور همزمان با برنامه صلح‌آمیزش داره پیش میبره چقدر پیشرفت کرده و اینکه الان کجای کار هستن. دونستن این مطالب خیلی مهمه. یعنی شما تصور بکنید اگر ایالات متحده و کشورهای اروپایی رضایت بدن بخوام برگردن و اطلاعی نداشته باشن از اینی که وضعیت برنامه نظامی جمهوری اسلامی الان در چه حدی هست، خب این یعنی اینکه همه جوره به جمهوری اسلامی امتیاز دادن بدون اینکه جمهوری اسلامی رو چک بکنن، بدون اینکه در واقع راههای رسیدن جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای رو بخوان بلاک بکنن. بنابراین به نظر من این خیلی مهمه و احتمال بازگشت به برجام رو تقریبا صفر میکنه. ممنونم از شما. فرهاد رضایی، تحلیلگر ارشد مؤسسه فلوس از نیویورک با ما. یک دیپلمات جمهوری اسلامی هم بدون ذکر نامش به ایرنا گفته که در این دوره تمرکز روی مسائل حاشیه‌ای نشون دهنده عدم جدیت طرف مقابل حسین امیر عبداللهیان، اما در گزارشی که به مجلس داده گفته که ایران داره مذاکرات رو با جدیت پیش میبره و ایران به انتفاع اقتصادی توجهی جدی داره. امام جمعه تهران هم به آمریکا توصیه کرده دست از امتحان کردن ایران برداره. علی باقری کنی در ساعات پایانی عصر پنجشنبه دومین روز نشست هم با انریک مورا مسئول هماهنگ کننده گفتگوها دیدار کرده. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، به نظر میاد که دو تا از موضوعات مهم سیاسی، یعنی بحث سپاه پاسداران و بقای ایالات متحده آمریکا در برجام، شاید به یک نتیجه مرزی الطرفینی در وین رسیده باشه. ولی به نظرتون چرا حالا ایران اینقدر روی این بحث عدم شفافیت در مورد اورانیوم غنی شدهش که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اونها رو پیدا کرده بود، حالا داره شرایط رو تغییر میده؟ با سلام خدمت شما. ببینید دو تا موضوع هست که خیلی تعیین کننده است. یکی اینی که مکانیزم‌های انتفاع مالی از فروش نفت و پول‌ها، ریخته شدن پول‌ها به سیستم بانکی حل بشه، چون ایران احساس میکنه که در دور قبل، در دور اوباما هم این انتفاع صورت نگرفت که الان هم با توجه به بخشنامه‌های خزانه‌داری آمریکا کار خیلی مشکل تره. که خب اروپایی‌ها سعی کردن در این زمینه کارایی بکنن ولی هنوز مشکلاتی وجود داره. در اون مورد هم به نظر من بیشتر ایران غیر حرفه‌ای برخورد کرده. آقای صالحی سعی می‌کرد با مذاکره، تماس دائم مسائل حل کنه، مضافاً برای اینکه دو تا از اون موارد پیدا شده مربوط به 2003 هست، جدید نیست. یکیش در ترقوزآباد، یک موردش جدید هست و خیلی هم خطر امنیتی نبوده، برای اینکه میدونید که چندین بار اروپا و آمریکا حاضر نشدن قطعنامه بدن شورای حکام. در بدترین سناریو هم فوقش اگر توافق صورت بگیره که من بعید میدونم اروپایی‌ها بخوان الان بحران ایجاد کنن، در نتیجه ممکن حتی شورای حکام هم گزارش رأی نیاد بخواد به شورای امنیت و در حالت بعدی هم حتی اگه بره شورای امنیت، چون مثل مکانیزم ماشه نیست، روسیه و چین حق به تو دارن، موضوع میشه حل شده است. مهم اینه که ایران باید تصویر بزرگتر نگاه کنه و من فکر میکنم که اینا قابل حله. اون چیزی که هست این است که الان توی بلوک قدرت ایران دو تا بحثه. ببینید الان جنگ سرد بحث چین، روسیه و آمریکا افزایش پیدا کرده. کره شمالی هم به گزارش سازمان ملل متحد خودش رو آماده پرتاب‌های هسته‌ای میکنه. در این فضا یه عده میگن که تو بلوک قدرت ایران ما تخم مرغ رو بذاریم روی این سبد و بریم طرف چین و روسیه، انتفاع بیشتری داره. یه عده میگن نه، الان اتفاقا فضایی است که میشه معامله کرد، گفتگو کرد و به نظر میرسه گروه معامله‌گر یک کمی به هر حال تونستن با توجه به مشکلات اقتصادی بحثاشون رو پیش ببریم. روزهای آینده مشخص میکنه که کدوم تصمیم رو خواهند گرفت، ولی به هر حال این یه فرصتی است که میتونه ایران، بهترین فرصتی که علاوه جنگ سرد منافع خودش تضمین کنه. آقای اسلامی خب اون نه تجربه، نه سابقه و نه توان ارتباطیش با آژانس داره مثل آقای صالحی و به نظر من مشکل همینجاست، یک نوع عدم اعتماد به نفس وجود. ممنونم. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا با ما. همچنان بیننده 24 هستید و پوشش ویژه ما از مذاکرات هسته‌ای در وین. در خبری دیگر، ایران اینترنشنال به سندی دست پیدا کرده که نشون میده قوه قضاییه ایران از اواخر فروردین ماه گذشته برنامه‌ای برای سرعت دادن به اجرای احکام
اعدام و قصاص داشته. این سند تصویر نامه‌ای 2 صفحه‌ایه که محمد مصدق 30 فروردین 1400 خطاب به رؤسای کل دادگستری کشور نوشته و از اونها خواسته با تشکیل کمیته قضایی هر چه سریعتر تکلیف محکومان به اعدام و قصاص رو تعیین کنند. به این خبر برمیگردیم، اما فعلا برگردیم به بحث مذاکرات هسته‌ای در وین. امید معماریان از دیترویت میشیگان به ما پیوسته. آقای معماریان، به نظر شما چقدر واقعا این احتمال وجود داره که با توجه به حرفایی که این ور اون ور در شبکه‌های اجتماعی و رسانه‌های ایران زده شده بود، اینکه آیت الله خامنه‌ای یکم دستش رو کوتاه کرده از مذاکرات هسته‌ای و این رو سپرده دست تشکیلات سیاسی در ایران؟ به نظر من خود این یک نشانه‌ای هست که نشون دهنده این هستش که ممکن هستش که قرار باشه که توافقی صورت بگیره و ایران از مواضعی که از سال گذشته اتخاذ کرده بوده در حوزه‌های مختلف که عقب نشینی بکنه و آقای خامنه‌ای با توجه به هزینه سیاسی که داره این عقب نشینی‌ها خواسته خودش جدا کنه و اگر فرد مثل بقیه پروژه‌های سیاسی ایران که به هر حال اگر خوب بشه ایشون به خوبیش به ایشون میرسه و اگر بد بشه ایشون خواهد گفتش که من که گفتم که مثلا این پروژه خوبی نخواهد بود. برای از این جهت ممکن هستش که به نظر برسه که قرار هستش که افرادی که در طی یک سال گذشته در 3 تا 4 تا موضوع مختلف پافشاری می‌کردن بخوان که اونا رو از اون مواضع عقب نشینی بکنن و توافق انجام بدن. ببینید همونطور که شما در برنامه خودتون اشاره کردین، این توافقی که الان مذاکرات داره انجام میشه، این مذاکرات چیزی برای مذاکره کردن در اون وجود نداره. یک توافق مشخصی هست که ایران قرار هست بپذیره و اون چیزایی که در یک سال گذشته به هر حال درخواست‌های فرابرجامی که مطرح کرد در خصوص مثلا تضمین‌ها، در خصوص اینکه مسئله آژانس هم یک جوری کاسه بکنه با مسئله مذاکرات هسته‌ای و یا مثلا خارج کردن نام سپاه پاسداران از لیست سازمان تروریستی، باید از اونها عقب نشینی بکنه و اون چیزی که هست رو و همه روش توافق دارن رو بپذیره. اگر که چنین توافقی صورت بگیره، مشخصا معلوم هستش که مقامات جمهوری اسلامی به دلایل مختلفی که وجود داره و در شما بهش پرداختین، داخلی، بین‌المللی، منطقه‌ای، حاضر شدن که عقب نشینی کنن از مواضع خودشون و اینو بپذیرن به خاطر به هر حال مواهب اقتصادی داره. اگر که چنین اتفاقی نیفته و ایران به هر حال قبول نکنه، باید منتظر یک اقدامات تقابلی خواهیم شد که از طرف آمریکا و اسرائیل و نمیدونم کشور اروپایی شروع خواهد شد و احتمالاً با پاسخهای ایران و ادامه این چرخه ما مواجه خواهیم بود که به هر حال این چرخه تقابلی بسیار هزینه‌زا هست، بسیار خطرناک هست و با یک محاسبه غلط میتونه که به جای بدی برسه. از این جهت کشورهای مختلف مثل آمریکا میخوان که واقعا این مذاکرات به یک نتیجه برسه و برنامه هسته‌ای در همین قالب مذاکرات هسته‌ای یک جوری مهار بشه. ممنونم. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. خب برگردیم به خبری که کم پیشتر بهتون گفتم. ایران اینترنشنال به سندی دست پیدا کرده که نشون میده قوه قضاییه ایران از اواخر فروردین ماه گذشته برنامه‌ای برای سرعت دادن به اجرای احکام اعدام و قصاص داشته. این سند تصویر نامه‌ای 2 صفحه‌ای که محمد مصدق 30 فروردین 1401 خطاب به رؤسای کل دادگستری‌های کشور نوشته و از اونها خواسته با تشکیل یک کمیته قضایی هر چه سریعتر تکلیف محکومان به اعدام و قصاص رو تعیین کنند. در ابتدای نامه فقط به بلا تکلیفی محکومان به قصاص نفس، قصاص عضو و قطع عضو حدی اشاره شده و کمیته‌ای برای تشکیل اونها اقدام بشه. اما در بند 6 تاکید میشه که پرونده‌های سلب حیات غیر از قصاص نفس هم بررسی و زودتر تعیین تکلیف بشن و اگر قرار بر اجرای حکم هست، حد اکثر ظرف مدت 2 ماه موانع اجرای حکم برطرف بشه. به نظر میرسه که همین بند در ماه‌های اخیر زمینه‌ای برای گسترش کم سابقه اجرای احکام در ایران بوده. درباره احکام قطع عضو هم به نظر میرسه که اجرای این احکام به دادسرای تهران واگذار شده و قراره که نیابت قضایی از دیگر استان‌ها به تهران ارسال بشه تا اجرای حکم تسریع بشه. اینجا در استودیو همکارم شاهد علوی به ما پیوسته که خودش این گزارش رو تهیه کرده. الان با این گزارشی که به دست ایران اینترنشنال رسیده روشن میشه کم و بیش که چرا این تعداد اعدام‌ها ناگهان سر به آسمان گذاشت در ایران. بله، عملاً این خیلی مهمه که ما بدونیم که بر اساس آمارهایی که منتشر شد قبلا در سال 2021 ایران 54% کل اعدام‌های دنیا را داشت. یعنی همه 190 چند کشور دنیا یک طرف، ایران یک طرف. البته حالا مال چین و گزارشش معمولاً خیلی درست منتشر نمی‌کنه. بله، فارغ از اون نکته مهم در واقع. منتها نکته اینه که از زمانی که در واقع رئیسی اومده، رئیس جمهوری اسلامی شده و محسنی اجرایی شده رئیس قوه قضاییه،
از همون زمان بحثایی بود که اعدام‌ها داره در واقع سرعت بیشتری میگیره، آمار میره بالا. این نامه اختصاصی، این سند که با قید خیلی محرمانه منتشر شده، در واقع ارسال شده دست ما رسیده، نشون میده که عملاً از 19 آبان یک نامه‌ای رفته گفته شده که باید در این مورد اقدام بشه. بعد 3 اسفند، بعد 30 اسفند و در نهایت یه نامه‌ای هم در واقع در 12 اگه اشتباه نکنم فروردین رفته و در نهایت این نامه 30 فروردین که الان ما داریم اینجا داره میگه که حتما باید در مورد احکام اعدام تسریع بشه و خب نتیجه‌اش هم می‌بینیم. نامه‌ای که 30 فروردین ارسال شده نتیجه‌اش این بوده که در خرداد ماه، فقط در خرداد ماه در ایران 97 نفر اعدام بشن. اگه این رو مقایسه بکنیم با آمار مثلا سالهای قبلش ببینیم که عملاً آمار اعدام از دوره‌ای که اجرایی شده رئیس قوه قضاییه و تصمیم گرفتن احکام اعدام و قطع عذر رو تشدید بکنن، آمار اعدام ها 100% افزایش پیدا کرده. اما نکته این هست که مثلا برای نمونه من میخوام مقایسه بکنیم اگه بفهمیم چه اتفاقی افتاده. در 2021 314 تا 130 نفر، آمار دقیق نیست، تو این حد اعدام شدن. اما در 6 ماه اول 2022 که میشه مثلا 9 تیر سال جاری که الان ما تو ماه مردادش هستیم، فقط تو این 6 ماه 251 نفر اعدام شدن. این عددها رو کنار هم دیگه میذاریم، خبر از در واقع رشد 100% اعدام میده در این شرایط و به نظر میرسه که حکومت تلاش داره که احکام اعدام رو اجرا بکنه، ولی نکته مهمم این است که این به این معنا نیست که میخوان زندان‌ها رو خالی بکنن برای اینکه مثلا خرجشون زیاد شده. همزمان با اون بازداشت‌ها تشدید شده و احکام اعدام بیشتر شده. یعنی اگر احکام اعدام 100% افزایش پیدا کرده اجراش، 100% هم صدور احکام اعدام افزایش پیدا کرده. خیلی کوتاه اگر در 40-50 ثانیه بتونی بگید دلیلش چه میتونه باشه؟ خب به نظر میرسه که سیاست النصر بالرو داره اجرا میشه. حکومت در این حالی که میخواد به مردم که هر بدرفتاری شما، هر چیزی که ما نپسندیم با اعدام مواجه میشه، داره پیام به جامعه میده که ما شمشیر رو از رو بستیم. اجرای احکام اعدام فقط مربوط به جرایمی نیست که در دنیا هم جرم تلقی میشه اما اعدام حقش نیست، مربوط به جرم سیاسی هم هست. در ماهی نبوده که موارد اعدام که گزارش شده حداقل یک یا چند مورد زندانی سیاسی توش نبوده باشه، یا کسانی که اساساً جرمشون در حدی نیست که مستحق اعدام باشن. به این ترتیب تسریع اساس اجرای احکام ادامه حلقه ای از تشدید سرکوب در جمهوری اسلامی هست، برای اینکه من قبلا پیشترم گفتم نظام به سمت یک سیستم توتالیتر کامل بره. ممنونم از تو همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو با ما. این گزارش در سایت ما هم به زودی منتشر میشه. ممنون که با این 24 همراه بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از ساختمان کاپیتول محل کنگره آمریکا به پایان می‌بریم.